به پارت 2 یک شب با اتفاقهای عجیب خوش اومدین. بعد از اینکه ما دیدیم دنده اویل پمپ شکسته باید عوض بشه، چون دیر وقت بود و مغازه ها هنه بسته بود، نمیتونستیم هیچ کاری بکنیم. ولی خوشبختانه یک موتور دیگه مثل همون دارم و دنده اویل پمپ اون رو برداشتم گذاشتم روی موتور. یه نقاب شده واسم همه چی که فکر میکرد و سبدشی تو یادت رفت. وقتی اویل پمپ موتور دیگه رو باز کردم دیدم اونم یکم مشکل داره، ولی تعمیر میشه. شروع کردیم به تعمیر. وقتی درست شد رفتیم برای بستن روی موتور. مثل من وابسته کی من که همیشه رو پریشون کنم به خاطره یا هم خودت رو دل من کجا تو دل یه چی باید بشه اشانا به خود دلت یا تو یا ایشتی برام هرچی شد به زور بشه. بیدری احمد رزا لایف. اوی گل سنگم چی بگم دل جنگم چی بگم تو آسمون نیست دیگه اون ما قشنگم اون باید بخواد که من با همه دنیا بجنگم. بعد بستن اویل پمپ رفتیم سراغ بستن صفحه کلاج. اگر تا اینجای ویدیو هنوز داری نگاه میکنی لایک کن، ممنون. بگم من دل تنگم چی بگم تو آسمون نیست دیگه اون ما قشنگم اون باید بخواد که من با همه دنیا بجنگم چی بگم از دل تنگم. بعد از بستن تمام لوازم موتور رفتیم سراغ بستن پوست بغل. تو آسمون نیست دیگه اون قای قشنگم اون باید بخواد که من با همه دنیا بجنگم چی بگم از دل تنگم. چرا اینقدر آرزویی که تو قلبم دوره چرا قلبت حس من انقدر صبوره. بعد از بستن همه جای موتور رسیدیم به جایی که ببینیم این همه زحمت نتیجه داشته یا نه. که دیدیم بله خوشبختانه روغن بالا اومد. ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین. راستی اگر سوالی درباره موتور داشتین بپرسین تا جایی که بتونم کمک میکنم. لایک و ساب یادتون نره.